به نام الله بخشاینده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشاگران عزیز، مخلصان شبکه قرآن دستور عمل انسان و هر یک شما را خوش آمدید میگم. واقعا یک روز دیگر باقی مانده است تا جشنگیری عید سعید فطر و امشب شاید یکی از آخرین شب‌هایی است که ما و شما برنامه مستقیم داریم و برنامه‌ای که به بعضی سوال‌های شما مستقیما در افیر زنده جواب میگوید داریم و انشالله چون که قبلا در برنامه گذشته ما گفته گذاشتیم واقعا غمگین از آن میشویم که دیگر این گونه عبادت شاید برای بعضی ها بر نمیگردد. برای چی میگویم برای بعضی ها بر نمیگردد؟ ببینید از سال گذشته تا به امسال چندین نفر نزدیکان ما، دوستان ما، خویش و اقربای ما، همسایه ما از دنیا گذشتند و آنها آن امکانیتی که امروز شما دارید دیگر ندارند و الله تعالی را دعا میکنیم که تا رمضان ماهی سال آینده ما و شما را و نزدیکان ما و شما را زنده نگه دارد تا که توانیم سزاوار به عبادتی که واقعا از دیگر روزها با مرتبه ها فرق میکند باشیم، یعنی سزاوار باشیم. و خب این لحظه ها در مهمانی برنامه ما، در مهمانی استودیو ما سهراب بادیلیان قرار دارند و من شما را خوش آمدید میگم. خوشبخت باشید، سلام باشید. واقعا ما کوشش کردیم که طولی چند روز یک جای با شما به بعضی سوالهای تماشابینان جواب گوییم و تا این دم تا امروز سوالها کم نمی شود. از این خلاصه کردن ممکن است که مردم به نهایت نیاز دارند به برآوردن حاجت، یعنی سوالهای خود. به نهایت سوالهای شاید برای آن اهل علم آن سوال عادی باشد، اما به مردم عامی واقعا یک درد است، یک معما است که باید حل شود. از این خاطر سوالها ما از دیروز جمع کردیم و باز مردم تا حاضر در زیر چت نوشته میکنند درباره فطر روزه و همچنین درباره خب همین آخران روزهای شبهای ماه شریف رمضان. چون بیایید پیش از آن که سوالها را آغاز کنم داملا، من از آن یک خبری که امروز شنیدیم از آن آغاز کنیم. در افغانستان پگاه نماز عید میخوانند و آنها بر الله گفتند که ماه نو را دیدند، اما در اروپا همچنین در بعضی دیگر کشورهای دنیا ماه را و در عربستان سعودی ماه را مشاهده نکردند. ماه نو مردم چیکار کنند؟ مثل افغانستان که ماه را دیدند پگاه عید کنند 29 روز یا اینکه روزه دارند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم خیلی که در صحیح بخاری و مسلم ثابت شده است گفتند که صوموا لرؤیته و افطروا لرؤیته. شما با دیدن ماه مبارک رمضان روزه دارید و با دیدن ماه شوال عید کنید. یعنی روزه گرفتن ماه رمضان و روزه گشادن ماه رمضان را شریعت اسلام وابسته به دیدن ماه کرده است. بنابراین اختلاف نظر علما در این باره معروف است که بعض علما رحمت الله علیهم گفتند که اگر در یک شهر از شهرهای مسلمان ها ماه رمضان دیده شود، بر تمام مسلمان ها روزه داشتن فرض می شود. بنابر قول پیامبر صلی الله علیه و سلم که صوموا لرؤیته، وقتی که ماه رمضان را می بینید روزه دارید گفتن. یعنی خطاب به عموم مسلمان ها هست. و همین گونه وقتی که یک مسلمان در یکی از کشورها اگر ماه شوال را دیدند با باید افطار کنیم، یعنی عید کنیم. این هم گفتند یک مسلمان اگر بیند، یک کشوری مسلمان ها بیند، به دیگر کشورها واجب است که پیروی کند. این یک قول است. لیکن اگر فقط همین خیل می شد
هیچ باکی نداشت، علل خصوص در دیدن ماه رمضان، برای آنکه ماه ثابت شد. ولی در دیدن ماه شوال یا قول دویوم علما را گیریم، میگن که لکل بلد رؤیته، هر یک شهر دیدگاه خود را دارد. زمین که دایره شکل است، شاید در بعض منطقه ها ماه دیده نشود و اصلا ماه یا 30 روز می شود یا 29 روز. خیلی که در صحیح بخاری و مسلم ثابت شده است، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که نحن امت امیون، ما امت امی هستیم، یعنی خوانده نمی توانستند، نوشته نمی توانستند، ولیکن برایشان الله تعالی علم لدونی داد، از جانب الله تعالی علم می آمد. علم شرط نه که انسان خوانده تواند نوشته تواند. مثلا بسیار نابیناها بودند، عالم ترین مردم بودند، برای اینکه آنها حفظ میکردند، میشنیدند و حفظ میکردند و واقعا از بیناها عالم تر بودند. در تاریخ ما بسیار خیلی شخصیت ها داریم در زمان صحابه ها، تابعین، تبع تابعین تا زمان ما. بنابراین علم شرط نه که انسان خوانده تواند یا نوشته. علم آن چیزی که داند انسان، معرفت یک چیز موافق واقعیت، دانایی داشته باشد کفایه است. خب خلاصه با عید رو جشن گیریم یا جشن نگیریم؟ ما از کجا به تعریفی چی در آمده مقصد؟ خب قولی گفتیم که در افغانستان امروز عید میکنند، یعنی که ماه را دیدند، مشاهده کردند و شما گفتید که زمین دایره شکل است. شاید در بعضی جا بر وقت‌تر دیده شود. و در حدیث عبدالله ابن عباس هم رضی الله عنهما آمده است که مردمی از جانب مردم شام، یعنی از طرف دمشق، آنها میگویند که ما وقتی که در دمشق بودیم ماه را دیدیم و ماه مردم شام از روزداری مردم حجاز فرق کرده بود تمام سال. بعد گفتن که چه خیل کنیم؟ عبدالله ابن عباس رضی الله عنه گفتن که هر یک شخص طبق دیده خود عمل میکند. هکذا امرنا رسول الله صلی الله علیه و سلم، همین گونه ما را رسول الله صلی الله علیه و سلم امر کردند. یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که شما ماه رمضان را، ماه شوال را که دیدید افطار کنید، لیکن اگر ندیدید فین غم علیکم، اگر ابرناک شود، وقتی که ابرناک شود دیده نمی شود، علل خصوص با چشم عادی که در زمانهای پیشتر با چشم عادی می دیدن. حالا با ترقیات زمان خیلی کشورها روزهای 29 هم شعبان برای دیدن ماه رمضان میبرایند، هم 29 رمضان برای دیدن ماه شوال میبرایند. شوال ماهی که بعد رمضان میآید. خلاصه پیامبر صلی الله علیه و سلم ما امت امی هستیم، خوانده و نوشته نمیتوانیم. ماه گفتن الشهر هکذا و هکذا و هکذا، گفتن ماه همین خلاص گفتن 3 مراتبه، یعنی 30 دانه میشد. بعد فرمودن که او هکذا، یا اینکه این خلاص گفتن 1 مراتبه، 2 مراتبه، 3 مراتبه این خیل کردن، انگشتی ابهام خود را قاپیدن، یعنی 29 روز. ماه یا 29 روز میشد یا 30 روز میشود. بنابراین باید 29 روز ما برآمده ماه را ببینیم، یا مردم های مخصوص به همین وظیفه دار کرده شده ماه بینن. اگر رفت ماه بینن، آمده شخصانی مسئول را با خبر میکنن که ما ماه دیدیم. در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم یه مرد آمده گفت که من ماه رمضان را دیدم. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه اتشهد ان لا اله الا الله و انی رسول الله، آیا شهادت میدهی که غیر الله تعالی دیگر معبودی بر حق نیست و من رسول الله هستم؟ گفت که اما انا فاشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله، اما من باشم گواهی میدم که غیر الله تعالی دیگر معبودی بر حق نیست. پیامبر صلی الله علیه و سلم او را نمیشناختم و شهادت میدم که شما پیامبر الله تعالی هستید. قم یا بلال فاذن، ای بلال بخیز اذان گو، یعنی اعلان کن، فلیصوموا غدا، پگاه مردم روزه دارد. اعلان کن که پگاه مردم روزه دارد. گفتم بنابراین خلاصه کلام این است که آن منطقه هایی که در گرد و اطرافی، یعنی آن شهری که مردم آنجا هلال را دیدند عید کنند. علل خصوص خود مردم افغانستان که رسما اگر حکومت آنها اعلان کرده است که پگاه عید است، برای آنها روزه داشتن حرام است.
مردم سعودی مثلا که امروز اعلان کرد که ما ماهی چی رو ندیدیم، ماهی شوال رو ندیدیم، اگر نبینید اصل باید ماه 30 روز شود. ما اصل داریم، در هر یک باب اصلی خود هست، اصل دارد هر یک چیز. مثلا یک مثال عادی میبرم، الاصل فی الاطعمه الحل، اصلا طعام ها حلال است. یعنی شما یک بعضی طعام هایی که در شهرتان ندیدید در دیگر کشور دیده حیران شوید، اصل حلال است. نمیدانید که الله تعالی در قرآن همه چیزهای حلال را نامبر کرده، پیاز حلال است، سیب حلال است نگفته است، بلکه حرام ها را نامبر کرده است. برای چی؟ برای اینکه حرام کم است. در سخن کوتاه و جامع الله تعالی تمام احکام را بیان کرده است. همین گونه الاصل فی العادات الاباحه، اصلا عادت ها مباح است. یا مردم ببینید که ساله میپوشن، یا مردم ببینید که تاقی میپوشن، یا مردم ببینید که با یک سرپوش دیگر دارن. اصلا عادت ها مباح است، حلال است، اجازت است، تا مادامی که شریعت آمده یگان نوعی عادت رو حرام نکرده باشد. اصلا ماه 30 روز است، تا مادامی که به چشمتان نبینید که ماه امسال 29 روز شد. خلاصه آن کشورهایی که ماه ندیدند و حرکت کردن برای دیدن ماه، آنها باید پگاه روزه گیرند. خیلی خوب. و داملا اگر ماه را کدام وقت و ساعت باید انسان ببیند؟ مثلا بعد از خواندن نمازی، همین روز گویا که بعد از نماز تراویح بر آمدند و ماه را دیدند شبانه، مثلا آنها روزی صبح می آمده عید میکنند یا اینکه نه؟ بله، اگر مثلا در تا نماز تراویح ندیدند، گفتن که ما ابرناک شد یا دیده نتونستیم، این دلالت می‌دهد که ما 30 روز گفتند و تراویح خواندند، یعنی 30 شب. بعد تراویح معلوم شد که ماه دیده شد، اعلام میکنن. الان در زمانهای پیشتر اعلان کردن دشوار بود، لیکن در زمان ما در یک دقیقه تمام عالم با خبر میشد که مردم ماه دیدن، بعد پگاهی عید میخونن، پگاه روزه نمیدارن. تشکر. و انشالله معلوم شد، فهما شد به آنهایی که به نهایت سوالهای زیاد میکنند و واقعا یک گویا یک اختلافی هم شاید شده باشد، چون در افغانستان اعلان کرد و افغانستان امروز خودشان را اعلام میکند که شریعت اسلامی دارند و یعنی که اکثریت به قول آنها باور دارند و به این مسئله روشنی شد انشاءالله. یک چیز دیگر همین که مسئولان، آنهایی که مفتی هستند، قاضی هستند، امام هستند، آنها در پیشگاه الله سبحانه و تعالی بی نهایت مسئولیتی وزنین دارند. پیامبر صلی الله علیه و سلم به حضرت ابوذر گفتند که لا تتولین علی مال یتیم، لا تأمرن علی اثنین، به 2 نفر هم راهبر نشو. گفتند اینی اراک رجلا ضعیفا، من تو را فکر میکنم که تو مرد ضعیف هستی. ابوذر مرد ضعیف نیست. ابوذر همین شب بعد خواندن نماز خفتن تمام مالهای خود را خیر میکرد، بعد آمده خواب میکرد. برای چی؟ پگاه اگر وفات کنیم این مال برای من چی لازم؟ من این را پیشتر از خود به آخرت فرستانم میگفت. اگر رفت و پگاه زنده شویم الله رزق دهنده ما میگفت. این دلالت به قوت ایمانش میکند. لیکن گفتن که تو مرد بی قوت هستی، به 2 نفر هم راهبر نشو و مال یتیم هم به ذمت نگیر. چی ابوذر خیانت میکنن؟ نه، خیانت نمیکنن، لیکن وای توکلش با قوت از خیر میکنه. همیشه میگه که یتیم ها که کلام شدن الله رزقشون میتید، میگه همیشه خیر میکنه. برای می تو راهبر نشو. راهبریت مسئولیتی وزن. امام ابو حنیفه زندان را از راهبر شدن افضل دانست. وقتی که خلیفه قاضی را پیشنهاد کرد تو قاضی میشوی، گفت من قبول نمیکنم، برای اینکه 2 قاضی به دوزخ میرود. تمام علما، مفتی ها، قاضی ها را یادرس میکنیم. یادرس وظیفه مومن ها هست. الله تعالی میگه که فذکر فإن الذکر تنفع المؤمنین، خاطر رسان کنید، خاطر رسانی برای مومن ها فایده رسانه. کسی که علم داره، کسی که مسئولیت دارد، از الله تعالی بی‌ترسد. برای 2 روز مال دنیا، برای منصب دنیا آخرت خود را نفروشید. این مسئله دیگه. برای چی این گپ را میگم؟ برای آنکه آنها باید اهمیت دهند.
بینن ماه را و افطار کنان نروند و ماه بینن، مسئولیت حس کنند. وقتی که دیدن که ماه مقصد تقویم آنها را خلاف برآمد، در تقویم آنها پیشگویی کرده 30 روز اعلان کردن رمضان را، دیدن که ماه در 29 روز برآمده است. در جمهوری ما هم در بعضی منطقه ها ماه را دیده میشه در روز اول، شاید در جانب شمال دیده نشود، لیکن در بعضی منطقه های جنوب دیده میشود. ما این رو حس کردیم و اهل علم و اهل خبرت هستند. حتی با چشم عادی دیده میتونه در بالاهای بلندی های کوه ها. اگر با یک همین جهازهای نو برآمده برای خریدن مزد نداشته باشن، پول نداشته باشن، با چشم عادی هم دیده میشد. خلاصه آنها در پیشگاه الله سبحانه و تعالی وظیفه دار هستند، میلیون ها شخصیت هایش را به روزش ضامن هستند. بنابراین ما ابو حنیفه که دعوا دارد که پیشوای ما بودند، قاضیگی را قبول نکردند. پادشاه وقتی که تو قاضی میشوی گفتن که من سزاواری قاضیگی نیستم. پادشاه که دروغ گفتی، تو سزاوار هستی. امام ابو حنیفه گفتن که با شهادت خود شما من سزاواری قاضیگی نیستم. گفتن برای چی؟ برای اینکه پادشاه گفت که تو دروغ گفتی، دروغگوی باید قاضی نشود. گفتن برای زندان کنید و زندان کردن و هر بار خبر میفرستانید که قاضیگی را قبول میکنی یا در زندان باقی میمانی. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زندان را اختیار میکردن و بالاخره در زندان وفات کردن. لیکن وظیفه را به ذمه نگرفتن. شیخ الاسلام رحمت الله علیه میگه که المنصب والولایات لا يجعل من ليس عالما مجتهدا عالما مجتهدا. منصب و وظیفه ها شخصی که عالم نیست، مجتهد نیست و یا عالم و مجتهد نمیگرداند. امروز شما وقتی که یک انسان راهبر تعیین کرد یا راهبریت خریدید با پولتون، وای بر حالتون اگر همین خیل باشید، یعنی که یک انسان وظیفه عالی دینی داشته باشه، این معنی ندارد که او عالم و مجتهد است. بنابراین از الله تعالی مسئول های تمام دنیا مسلمان ها ترسند، علل خصوص در تعیین کردن روز عید و در تعیین کردن روز رمضان، برای آنکه اگر پگاه روزه رمضان باشد و عید اعلان کند، یک روز مردم را به روزه خوردن امر کرده است. اگر فردا عید باشد و مردم رو به روزه امر کند، در روز عید روزه داشتن حرام است. مردم را یعنی در شبهه و در مردم بیچاره هزارها سوال هست. چه کنیم؟ پیروی به افغانستان کنیم یا پیروی به عربستان کنیم؟ مردم بیچاره در عذاب هستند، یعنی نمیدانند که پگاه روزه داره یا نداره. بنابراین آنها باید جد و جهد کنند این مسئله را انیخ کنند. ولی اگر واقعا در یک کشور اگر دیده شود یا دیده نشود با وجود اجتهاد، بعد از روی علم و از روی تقوا فتوا برآورده شود، نه حقوق کسی را رعایت کرده شود، یعنی جانب یک شخصیت یا یک حکومت را رعایت نکرده، مستقلاً برای الله شده، خیلی که هست از روی علم و اجتهاد اگر اعلام کنند، در این صورت مفتی ها و پیشواهای دینی را اطاعت کرده می شود. خب تشکر زیاد. بیاید به سوال های مردم گذاریم، چون سوال ها خیلی زیاد آمده رسید از جانب تماشابینان ما و کوشش میکنیم کوتاه‌تر کرده دام ها جواب گویند. وقت هم خیلی کم باقی مانده است و همچنین بعضی ها شاید اگر دلیل خواسته باشد دلیل هاش در برنامه های گذشته در ما با دلیل ها داملا گفته بودند. به هر حال برنامه های قبلی را نیست تماشا کنید، آنجا درباره زکات و درباره فطر روزه و درباره طرز خواندن نمازها خیلی زیاد معلومات هست. خب اینجا آمده است نماز خفتن رو چه خیل خوانیم؟ در دیگر مذهب ها فرض را میخوانند و میروند، اما ما باشیم همش یک جایه میخوانیم، کدامش درست است که سوال دادند؟ وقتی که خفتن را فرضش را میخوانید، انسان در اختیار است، خواهد سنت را هم در مسجد میخواند و خواهد در خانه میخواند. جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که بهترین نماز بنده در خانه است. اصلا نماز انسان در خانه بهتر است، غیر فرض. فرض را باید در جماعت خواند. اگر ما هم سنت هم وتر را در مسجد خوانیم، پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که خانه های خود را مانند قبرستان نکنید. و در ماه رمضان بله سنت را هم در مسجد خوانید، وتر را هم در مسجد خوانید، برای آنکه
ثوابش عظیم‌تر است. علما میگن که و صلاتها فی الجماعه افضل، یعنی خواندن نماز تراویح در مسجد افضل است. وقتی که تراویح که شد شما بین تراویح و بین خفتن 2 رکعت سنت هم میخونید و ویتر هم در مسجد میخونید. افضل است در رمضان در مسجد خونه. اما در غیر رمضان باید در خانه وقتی که شما 5 وقت نماز رو فرض رو در مسجد وظیفه دار هستید که خوانید. اگر شما فقط فرض ها رو در مسجد خوانید، سنت ها رو هم در مسجد خوانید، فرزندان شما، همسری شما، نبیرگان شما نمیبیند یگان مراتبه که بابای آنها، پدری آنها نماز میخواند. وقتی که مثلا پدرت کجاست، پدرت رو فریاد کن، میگوید پدرم نماز خوانده ایستادن. این تاثیر نه در خانه سنت وقتی که انسان میخوانید کودک شما رو میبیند. کودک تقلید به پدر و مادر میکند. کودکای مایده که پدر و مادرشون نماز خوان است بینید همشون تقلیدی نمازخوانی دارند. از این تعلیم است. و خانه هاتون مانند قبرستان نشود. این دلالت میکنه که در قبرستان قرآن خواندن منع است. خانه های خود را مانند قبرستان نکنید. نماز خواندن هم منع است. برای چی؟ هم قرآن هم نماز. برای اینکه خانه هایتان را مانند قبرستان نکنید و در خانه هاتون سوره بقره خوانید. خانه ای که در اون سوره بقره خوانده میشه از اون جن و شیاطین میگریزد. و اینچنین در خانه هاتون نمازهای سنت خوانید تا اینکه به خانواده شما فیض و برکت نازل شود و فرشته ها در آیند و جن ها گریزد. و اینچنین تعلیم و تربیت برای فرزنداتون میشد که پدرم این گونه نماز میخوندن، پدرم در نماز فلان عمل ها را اجرا میکردن، تعلیم میگیرد. خلاصه یعنی این به مذهب ها یگان چی ندارد. فقط آنهایی که مثلا در دیار عرب هستند آنها بسیار چیز را بر وقت فهمیدن. وقتی که مثلا حتی مردم مکه و مدینه مذهب حنفی را میدونن، مالکی را میدونن، شافعی را میدونن، تمامی مردم رو در مسجدهاشون دیدن و از روزی که به دنیا آمدن دیدن و استادانشون دیدگی، پدر و مادرهایشون دیدگی در جای ما مردم ما نو دیده است. وقتی که بعضی برادرها آمدند و با مذهب احمد یا شافعی نماز خواندن مردم ما تعجب کردند، گفتن این چی نوع، یک نوع جنجال و غربت و نافهمی. این همه از سبب کوتاه نظری و کم بودن دایره رانی. حتی بعضی تاجیک ها گفتن که در یک اتوبوس ما 2-3 نفر مسلمان بودیم، باقی مونده همه قرقیز بود. یعنی مسلمان گفته فقط تاجیک رو میفهمه. مایک تایسون اسلام قبول کرده است، مسلمان شده است. گفت مایک تایسون تاجیک شده است. یعنی این خیلی مسلمانی باید انسان دایره وسیع داشته باشه. بعضی کافرها یا مردم نصارا کودکاشون از تمام دین ها و از تمام یعنی رسم و آیین های دیگر ملت ها با خبر هستند. سوال میدهند که در رسم و آیین شما این خیلی هست اون خیلی هست، گفته یعنی معلومات پیدا کرده. مسلمان باید اینقدر عقیب مانده نشود، یعنی تعلیم گیرید، خوانید، فهمید. این مسئله ها رو انشالله باز ما این مسئله ها رو پورتر تماشابینان عزیز پورتر میکنیم، چون به نهایت موضوع وسیع است. همین هر گونه مذهب ها و موضوع چقور است. انشالله برمیگردیم. تماشابینان عزیز میبینم که شما خیلی زیاد هستید، اما شاید بعضیا از شما فراموش کردید که زیر نوار لایک مونید تا که دیگران نیست تماشا کنند، دیگران نیست به ما پیوست شوند. من انتظار میشوم حداقل نیمی از شما زیر نوار یا لایک مونید یا دیسلایک مونید تا که تماشابین ما زیاد شود و ما دوام دهیم برنامه را. آنهایی که فراموش کردن زیرش لایک مونید شما خواهش میکردم و به سوالی دیگر میگذاریم. بعدا ما و شما از یک تماشابین ما لیان نوروز و آمده رسیده است. السلام علیکم. سوال: آیا خون دندان یا از بدن آدم برای طهارت را میشکند؟ از آیات و حدیث های رسول الله صلی الله علیه و سلم قصه کنید داملا. آیا خون دندان روزه را میشکند؟ سوالی دویمشان این گونه است. خون دندان قول صحیح طهارت را نمیشکند. خون همان وقت طهارت را میشکند که اگر از 2 مخرج براید. از 2 مخرج یعنی از عضوهای پایانی هر چیزی که میبراید طهارت را میشکند. خواه خون است، خواه هوا هست، خواه مثلا چیزی هست، طهارت را میشکند. اما خون از دیگر جاهای اعضای بدن براید بنابر قول صحیح نمیشکند. مذهب حنفی رحمت الله علیهم به یک حدیث ضعیف تکیه کردند
به حدیث ضعیف تکیه کرده، گفتن که خون طهارت را میشکنه. حدیث ضعیف است. پیامبر صلی الله علیه و سلم این سخن را نگفتند، بلکه پیامبر صلی الله علیه و سلم چه خیلی که در صحیح بخاری و مسلم ثابت است، گفتن که لا یقبل الله صلاة احدکم اذا احدث حتی یتوضا. الله تعالی نماز یکی شما را قبول نمی کند اگر از او حدث صادر شود. نماز یکی شما را قبول نمی کند اگر از بنده حدث صادر شد، تا مادامی که طهارت نکند. به کلمه حدث در لغت عرب خون نمی درآید. بنابراین یگان قول صحیح از قرآن و سنت نیست که خون طهارت را شکند. قول صحیح خون طهارت را نمی شکند و در نزد مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خون طهارت را می شکند. و در اصول مذهب حنفی این است که حدیث ضعیف از عقل مردها بالاتر می ایستد، میگویند به حدیث ضعیف عمل میکنند. حدیث ضعیف در نزد جمهور علما از محدثین و فقها به او عمل کرده نمیشد، برای اینکه صحیح نیست. بله، اما وقتی که خون برآید روزه میشکند؟ دویم سوالشان بود. خون برآید روزه نمیشکند. و بیایید به سوال دیگر گذاریم دومو. اینجا سوال آمده رسیده است از ایرج ریزویف. برادر روزه قضا را کدام وقت گرفتن ممکن؟ روزهای دوشنبه پنجشنبه می شود؟ روزه قضای رمضان را؟ بله، قضای رمضان را. بله، اگر از رمضان قرضدار باشید فقط با نیتی قرض رمضان دارید و به روز دوشنبه و پنجشنبه موافقت کند، بعضی علما رحمت الله علیه میگویند که هم ثواب دوشنبه و پنجشنبه رو میگیرد و هم قرضش صاف میشد، به شرطی که تاکید میکنم قرض رمضان رو نیت کند که فردا من قرض رمضان رو میدارم. یعنی قرض رمضان رو پای در هم داشتن شرط نیست. بله. هر وقتی که مناسب شد یک روز هم باشد داشته صاف کنه. چه خیلی که بعضی انسان ها میگن که قرض اگر همیشه داده نتونی کم کم باشدن بده. اجازت هست. این مهربانی از جانب الله سبحانه و تعالی است. و یک سوال دیگر اومده رسیده است از جانب تماشابین ما. در دهه شب آخر ماه شریف رمضان اگر خواب کنیم گناهگار میشویم؟ ما به این سوال جواب گفتیم که خواب کردن در دهه آخر ماه رمضان گناه نیست، ولیکن انسان اینقدر اجر عظیم، اینقدر ثواب بی حد و کنار را از دست میدهد که یک شب قدر بهتر است، برابر نیست، بهتر است از 1000 ماه عبادت که عبارت از 83 سال و 3 ماه و چند روزی دیگر است. بله، ما با این سوال چند روز پیش هم باز جواب گفته بودیم. تماشابینان عزیز 200 نفر شدید. نخود در لایک ماندن و تقسیم کردن نوار ما موسیقی کنیم. خواهش میکردم از شما که دیگران نیز تماشا کنند و ما تکرار نکنیم و از خودتان دانسته اگر آنهایی که فراموش کردن زیر چت مدیراتور نوشته میکنند بسیار مینویسند که لایک مانید تا که تماشابین زیاد شود. یک برنامه فحشا باشد، یک برنامه نمیدونم یک رقص و بازی، نمیدونم حکمش هم گوییم. حکم همین چی میگد لایک به زبان تاجیکی خلاصه معقول شد گذاشتن. روز قیامت پرسیده میشید از بالای همین لایکتون. یعنی که اگر به یک برنامه بیزیب لایک مونید یعنی معناش چی است؟ شما اینو اقرار کردید، شما با همون گناه باشد به گناه شریک هستید، اگر به عبادت باشد به عبادت شریک هستید و اکمل جان از بالای این پول کار نمیکنه. وقتی که لایک میمونید از روی معلومات ها یعنی آدم های زیاد تماشا میکند، شما سبب میشید که دیگر برادرهای مسلمانتان یک از خیر با خبر میشوند، شما اجر میگیرید. برای همین یک سکون اگر پیشتر عجایبش پیش بلغوا عنی ولو آیه، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که از من یک آیت باشدن به مردم رسانید. یعنی باید همین سخن شما از خود کنید و به مردم رسانید بود پیشتر. باید حفظ کنید همین سخنایی که میشنوید، بعد به دیگرها، به همسرتان، به یار و دوستانتان، هر کجایی که نشستید رسانید باید به قدر امکان. لیکن امروز شما میتونید یعنی به دیگرها نوار را فرستانید یا توگمه معقول شده را پخش کنید و غیره، که باید عملی کوتاه. ما که عمرمون 60 سال و 70 سال است، امتی پیامبر صلی الله علیه و سلم امتی ضعیف هستند. امتهای پیشینه با قوت بودند. کانوا اشد منکم قوة،
الله تعالی میگه که قوت آنها از شما با قوت بود. بینید پیرامیده ها رو، حرم ها رو چقدر ساختن. قد یک غشتش قریب 2 متر بلند است، درازیش با همین گونه، غافسیش، یعنی اون چی گونه برداشتن تا حال در حیرت هستن. الله تعالی گفته است که آنها از ما با قوت، حضرت آدم قریب 42 متر بود قدشان، 60 زیرا. اگر داملو نفرانی که مثلا یک سرود موسیقی یا که رقاصه های فحشا را تماشا میکنند و لایک میمونند، گناهکار میشن، روز قیامت جواب میگن. یک آدم پیشتر، یک تقریبا 20 سال پیش وقتی که اینترنت ها نو به دیگر منطقه ها رسیده بود، همین خیل در برنامه خودش همین خیل جایگیر کرده است که هر صورتی به یک سایت آبونه شده است، آنها وقتی که چیزی نو پرتافتن اساسا صورت های فاحشه می پرتافته است، به این می بیاید، یعنی به طریق مباشرتا اتوماتی می بیاید و این هم به دوستان خود همین خیل کرده است که به طریق اتوماتی وقتی که به این آن رسم ها می بیاد به دیگرها هم پهن می شود و همین آدم از دنیا گذشته است. یک استادمون مثال آورده بودم، از دنیا گذشته است، هیچ کس سری او را نمیداند که در آمده همین چی را محکم کند تا اینکه گناه به او نرود. او در قبرش خواب است، هر وقتا که به سایت این خیلی صورت ها میبود از نام این به دیگرها پهن میشد، گناهش رفته میگرد. چه خیلی که عکسش اگر شما کاری خیر کرده باشید، شما در قبر خواب هستید، اجر و ثواب بیکنده شوی به قبر شما رفته میایستد. بنابراین اهمیت کسی که به این کارهای گناه توگمه معقول شده را پخش میکنه، روز قیامت همراهی آنها بیدار میشه ان شاء الله. اما بعد از همین قدر که صحبت کردیم گفتیم باز همه نتوانستن زیر نوار لایک کنند. خب اگر خب پسند نباشد نه از تماشاش بیرون میشوند نه باز دستگیری میکنند. سبحان الله. خب الله پاک است. بیایید به سوال دیگری تماشابین میگذاریم. خب اینجا نوشته است که خب درباره شب معراج صحبت کنید. گفته تأخیر البیان عن وقت الحاجة لا يجوز. این قاعده در نزد تمام علمای 4 مذهب و غیره مقرر است. تأخیر البیان، تأخیر بیان از وقت حاجت جایز نیست. امروز آخرین روز رمضان است، یعنی ما احکام روزه رو مانیم در اسراء و معراج گفتیم. اسراء و معراج 2 ماه تقریبا پیشتر در ماه شعبان و در ماه رجب وقتش. در این مسئله یا صحبت جمعه داریم، دیگرها صحبت دارن، گیرید گوش کنید. همین سوال رو چندین مراتب تکرار کردم. ما حال همه کارمون درباره اسراء و معراج 1 ساعت برآمد کنیم. اسراء و معراج هست، گیرید گوش کنید. اسراء وقتی اسراء و معراج نیست. لیلة القدر خیر من 1000 شهر. شب قدر بهتر از 1000 ماه عبادت. شب قدر بهتر از شب اسراء و معراج. چون که بعضی ها گفتن که شب اسراء و معراج از شب قدر بهتر است. این گپ نادرست است. نص قرآن است. سخن صراحتا الله تعالی میگه که شب قدر مطلق بهتر است. بهترین شب در دنیا شب قدر است، نه شب اسراء و معراج. تشکر. و از مدیریت من خواهش میکردم که سوال هایی که مربوط به رمضان است آن را برای ما روان کنید، دیگرش رو خب او دلیل میکردید به قوله. خب اینجا یک سوال دیگر آماده رسیده است، بیایید من میخوانم. من فطر روزه را 2 روز پیش دادم، آیا جایز است یا از سری نو دهم؟ نه، 2 روز پیش داده باشد اجازت است، برای آنکه واقعا این مذهب امام احمد است. 2 روز 1 روز پیش دادن اجازت است. ولی من همین روز چی را فکر کردم، وقتی که رمضان 29 روز شود، انسانی که صدقه فطر نداده است در حقیقت سراسیمه میشد. امروز یک سوال دیگر هم شد، یک انسان صدقه فطر را به تاجیکستان میفرستاند و اتفاقا همون بنده همین خیل شده است که پگاه یک شنبه هست، روزی دوشنبه خلاصه وقتی نماز عید تمام میشد، ثانی اگر بانک روزی دوشنبه شاید کار نمی کند، غلطاً به همین خیل رفته است که باید از تلفنش گرفته نمیتوند پول را، از بانکمات نمیتوند، باید از بانک گیرد. همین خیل شده است که گشته سوال دادن که صدقه فطر بود چیکار کنم؟ خلاصه گفتیم که دیگه از نو فرستانید. برای چی؟ برای آنکه
نمیتواند استفاده برد تا عید را، مگر هم روزی سه شنبه میگرفته است، حالان که عید میگذرد. بنابراین چخیل ما همین گونه سوال ها رو جواب ندهیم و باز هم اسراء و معراج برمیگردن. یعنی که آن نفرانی که امروز مثلا روز جمعه است مبلغ رو به واسطه خب اینترنت روان کردن، به واسطه بانک رسیده می رود و دیر می رود، در عید روز دوشنبه تا عید گرفته نمیتونند، آنها باید که دوباره از جای دیگر پول دهند. از دیگر جا دهند. خیر آن مبلغی که فرستادن میتوانند بخشند، میتوانند بازپس گیرند، لیکن خوب است که بخشند. پیامبر صلی الله علیه و سلم که العائد فی هبته کالکلب یقیء ثم یعود فی قیئه، آدمی که به هدیه اش برمیگردد یعنی به چیزی داده اش مانند سگی که قی کرده است و قیش گشته خورده است. بنابراین نگرفتن خوب است. الله تعالی برای شما عوضی نیک دهد ان شاء الله. بله آمین. و واقعا امروز از بچه ها از روسیه سوال بسیار شد. واقعا به یک زن صدقه فطر را جمع کرده طعام خریده دادیان طبق سنت. بله. بعد آن زن سوالی همان با مردم است که همان زن آیا همون چیزها رو فروخته میتواند، میخواست است فروشد. و با سوالی دیگر در دوامش همین که ما میتونیم همون چیزها رو خریم از وی، یعنی که هم صدقه کرده است و یعنی که مال رو داده است. آدمی که صدقه کرده است خودش حق ندارد خرد، برای آنکه پیامبر صلی الله علیه و سلم خیلی که در حدیث گفتیم آدمی که داد است گشته گیرد مانند سگی که قی کرده است و خورده است. شما اینجا گشته نگرفتید، گشته خریدید. همین هم به همین حدیث میدارد، برای آنکه حضرت عمر رضی الله عنه با وجود آنکه ملهم المحدث بودند، شخصیتی بودند که در 30 جای قرآن با الله تعالی موافقت کردند. وافقت ربی فی 30 آیه، در 30 موضع با الله با پروردگار موافقت کردم. یعنی عمر پیشه که یک چیز میگفت الله تعالی طبق سخن عمر آیات نازل میکرد. زنهایتان حجاب گیرید یا رسول، زنهایتان روهایشان رو پوشد، برای اینکه به خانه شما هر کی میاد، به نزد شما هر کی میاد. اون وقتی علی در ابتدای اسلام حجاب علی فرض نبود. حجاب از یکم روز فرض نشد. آخر دین اسلام در مدت 23 روز از روز آیت به آیت مکمل شد. زنهای پیامبر صلی الله علیه و سلم رو مردم میشناختند. بنابراین یکی از صحابه بود که من حضرت عایشه را در زمانی که حجاب فرض نشده بود رویش را دیده بودم، میشناختم. وقتی که حجاب فرض شد روی زنهای پیامبر صلی الله علیه و سلم دیگر محکم بود. خلاصه از کجا اینجا آمدیم؟ یعنی که حضرت عمر با وجود اینکه ملهم بودن، سخنشان به قرآن موافقت میکرد، به آدم اسب داده بودن، همان آدم اسبش رو به فروش مونده است. گفتن که من میتونم همان رو خرم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که العائد فی هبته کالکلب یقیء ثم یعود فی قیئه، آنها که به هدیه دادهش برمیگردد. یعنی برگشتن خواه به واسطه پول خواه به واسطه بدون پول، گویا که شما به هدیه مانند سگی که به قیئش برگشته است. گفتن نگیرید. هیچگاه انسان هدیه دادهش را از دیگر کس طلب نکند، منت نکند. بنابراین نخرید. آنها دمایی که دادید نخرید، لیکن دیگر کس مثلا شما دادید من میتونم خرم صدقه فطری آن را. این یک مسئله. دویمش زنک میتواند فروخته. سومش این که راجح بودن یک جانبی حق داشتن مذهب حنفی و مذهب امام بخاری در این مسئله. برای چی؟ برای اینکه وقتی که به کمبغل برنج و آرد میدهید به پول محتاج است، مجبور میشد به پولی کم فروشد. در اینجا کی فایده میکنه؟ تاجران. من به چشمم دیدم. سال 19 ساله بودم در مدینه منوره، به نماز عید میرفتم. روز عید طبق سنت بعد نماز بامداد از کوچه زکات خریدم. زکات فطر را در مدینه به همون یک گوییم لینچه یا قابچه علاهیده 1 ساع می اندازم با دوختگی با صدقه فطر نویستگی تیار. به 10 ریال خریدم. بعد دستم گرفتم که من مسجد رفت دیم باید به کمبغل دیم. بعد پرسیدم که یگان محتاج است؟ گفت که اونجا یک زنک نشستگی است. یک زنی سیاه‌پوست به نزدش یک دسترخوان بر این یک متاق شدگی است. همونجا مردم صدقه های فطری خود را به نزدش گذاشته ایستادند. وقتی که من گذاشتم در نزدش تقریبا 10 دانه بود، همشه گرفته برده 7 ریالی به فروشنده داد.
من این رو با چشمم دیدم. شما 14 من ریال دهی خریدم، با 10 ریال ما خریدیم، به این دادیم، این برده به 7 به او داد و با دهی فروخته ایستاده است. یعنی در همین جا ما اگر یک قاعده را علما ذکر کردن که کدامش برای کمبغل فایده ناکتر باشد گفتن. برای کمبغل 10 ریال دادن خوب است یا اینکه برنج تیم 7 ریال گویا که دادیم هم و به کار مهنت امر کردیم. و امروز هم که مردم مسافرهای ما که مبلغ‌های خود را از روی ایمان و از روی دینداریشان به خویشاوندان و به نزدیکانشان با در فکری وطن هستند میفرستانند، بیچاره‌ها دیگه آنها تمام فرستانده نمیتونن، مبلغ میفرستانند و یک آدم بیگانه هست بگانه هست وظیفه دار میکنن که این پول گیر برده به فلانی ده، یا اینکه مباشرتا اگر به عنوان و به نامری کارتی خودی فقیر فرستانند هم با اونجا چی فرستانیده نمیشد. یعنی دانه پول فرستانده او خودش وکیل کنیم که رو رفته 2 کیلو گندم خور 3 کیلو گندم خور به خدا تحفه کن گویم، یا اینکه یک کسی دیگه وظیفه دار کنیم در روز عید که مردم هم دیگر به یک کار و تشویش خود را دارن. این هم وجهه نظری مذهب امام ابو حنیفه و مذهب امام بخاری رحمت الله علیه را یعنی ترجیح میدهد، یعنی آن را بدعت و خطا شماریدن نادرست است. یعنی که پول داده می شود در این حالت. و خب بیایید به سوال های دیگر گذاریم و کوشش کنیم کوتاه جواب گوییم، همگی 18 دقیقه وقت داریم. عید سعید را خواندن حتمی است؟ سوال دادند. فرض است، سنت است یا واجب است؟ خوب است که پگاه درباره عید گپ بزنیم، پگاه یک شب درباره عید گپ بزنیم، حال بهتر است دیگر مسئله های دهید. خب باشد بیایید، چون درباره عید باز یک صحبت آقای پورا درباره عید فردا میکنیم ان شاء الله. اما آنها شاید که کار میکنند از این خاطر سوال دادند که ما به کار برایم بهتر است یا اینکه نماز را نماز عید حتمی است، چون که دو مراتب این سوال را دادند. بعضی ها واجب گفتند. خب سوال ها کوتاه‌تر نوشته کنید خیلی خوب. حتی زنهای حایضه نفسا رو پیامبر صلی الله علیه و سلم به عید بیایید گفتن، یعنی زنی که باید نماز نخواند به عید بیا گفتن. ببینید مقصد اگر همین خیلی ضرور باشد، یا رسول الله اگر زیه که ما جلباب نداشته باشد چی گفت؟ جلباب یا روی مالی که رویش رو میپوشد. گفتن که از آن یگان دوگانش به اعاره گیرد، گفتن یک روز دو دانه داشته باشه یک تیشته معیده خوانده بیام بعد میتیم گفته، یعنی اجاره و گیر اعاره و گیرو به نماز عید بیا بگذار نماز نخواندم چون که آنها ماهانه دارن، لیکن ولیشهدن الخیر و دعوت المسلمین، خیر را آمده شاهد شم. به زنی که نماز جماعت فرض نیست، به زنی که نماز اصلا برای وی فرض نیست، به زنی که روی پوش ندارد امر کردن که آمده به عیدگاه حاضر شو. چگونه به آنهایی که نماز دیگر نماز فرض است نمیبیان به عید؟ حتمی است به عید رفتن. پورتر انشالله باز روز دیگر روز عید ما در این موضوع صحبت خواهیم کرد. و بیاید این خیال میکنیم یک نفر از حسنیه لکیما و سوال آمده رسیده است که سوال دادند که آیا فطری روزه دادن به زن به شوهر به خانه صاحب فرزند روا است؟ سوال دادند و به همین گونه مانند سوال ها بسیار است. کی میتواند فطری روزه دهد؟ زنی که شوهر ندارد. شوهر ندارد، صاحب فرزند است و خانه هم ندارد. اینجا یگان نقش بازی نمیکنه. بعضی انسان ها میلیونر هستن خانه ندارن، در اجاره میشینن. خانه را هیچ جا در مردم ما اساس خانه حساب میکنن. فقیرهای ما خانه دارن، بایهای عربستان خانه ندارد، در اجاره به دنیا آمده است، از در اجاره از دنیا میگذره. خانه یگان نقش اساسی بازی نمیکند برادرای عزیز. خلاصه اگر زن محتاج باشد، فقیر یا مسکین باشد، بله صدقه فطر داده میشد، فقط به شرطی که نمازخوان باشد، دیندار باشد. برای آنکه این ارکان اسلام صدقه فطر جزئی روزه هست، زکات همسایه نماز است. اینا به آن آدم هایی که پایبند دین مقدس اسلام هستند، خدمت به این دین مقدس اسلام میکنن، به آنها داده میشه. شاید معنای این سوال کمی دیگرتر باشد یا اینکه از دیگر جانب هم شدنش ممکن، چون بسیاری این گونه سوال هم دادند. یعنی که میگن که آیا من میتوانم که فطری روزه را دهم حال آن که من فقیر هستم، کم بغل هستم؟ بله. به این گونه
از روز عید برای خودتان و اهل و عائله‌تان میرسیدگی طعام یک شبانه روز برای یک شبانه روز کفایت طعام جدا کنید و اضافگی داشته باشید، صدقه فطر دهید، برای اینکه این زکات صدقه فطر فقط به پولدارها نیست. این زکات ماه مبارک رمضان است، تا اینکه گناه ها و خطایی هایی که در رمضان از شما صادر شد به سبب این صدقه عفو شود و روزی شما بی نقصان به درگاه الله سبحانه و تعالی قبول گردد. خب از سعادت دینایف آماده رسیده. سلام علیکم، فطر روزه رو به پدر شوهرم روان کردم، از روسیه قبول است یا نه؟ اگر مال خودتان باشد و پدر شوهرش اجازه ده، برای اینکه پدر شوهر پدری شما نیست. اما شوهرتان نمیتونه به پدرش داده، شما نمیتونه به پدری خودتان داده، اما به پدری شوهرتان میتونید اگر مال خودتان باشد، مال شوهرتان نباشد. اما پدر شوهر اگر مثلا به قطار فقیر و مسکین داخل نشود چه؟ نه، مقصد اگر پدرش سزاوار زکات باشد، سزاوار گرفتن صدقه فطر باشد، همه شرط ها در او یافت می شود، پدر شوهرش یعنی همسر میتواند فرستاند به شرطی که پولی خودش باشد یا پولی دوگانه هایش رو جمع کرده باشد میتواند فرستاند. اما پولی شوهرش گرفته به پدر شوهرش حیله نکند که مقصد من برای پدرم دادنم اجازت نه، من تو ته نه، نمیشد. خود فریب کنی است. بله. خب به سوالی دیگر بیایید گذاریم. یک نفر سوال بسیار عجیب دادند، نمیدونم از کجا این سوال آمده است به ذهنشان، به هر حال من میخونم، اگر سزاوار دانسته باشه جواب میگوید. آیا در دهه آخری رمضان بر کافران لعنت بسیار گفتن از سنت است؟ گفته سوال دادند. این در دهه رمضان شرط نیست، ولی عموما دعا در حق کافر آمدگی هست، به شرطی که کافری که به دین مقدس اسلام ضرر میرساند، به مسلمان ها ضرر میرساند. هستند کافرانی که به راه خودشون آواره هستند، این خیلی کافرها را دعای نیک کردن بهتر است. خیلی که پیامبر صلی الله علیه و سلم بعضی مشرک ها را دعای نیک میکردند که الله تعالی آنها را هدایت کند. و بعضی کافرها زبانشان و دستشان قلمشان فقط طعنه بر اسلام و مسلمان ها هست، بله آنها را دعای بد کردن اجازت است. مربوط به موضوع ما است، سوال از بهرام رحیمов آمده رسیده است. میخواهم دانم که در رمضان نماز تراویح چرا ویتری واجب نویسند؟ ویتر را جماعت میخوانند با آواز بلند و در فرض علاهیده میخوانند، سببش چی است؟ بله، در ماه مبارک رمضان نماز نافله را، عمومی نافله را، ویتر هم نافله هست، تراویح هم نافله هست، تهجد هم بینه در مکه و مدینه جماعتاً میخوانند. در ماه رمضان خواندن نمازهای نافله یعنی که اجازت است، امری مشروع هست، برای آنکه صحابه ها در حضور خلفای راشدین مادرهای مومنه خواندند، هیچ کسی این را من نکرد و پیامبر صلی الله علیه و سلم هم وقتی که روزهای اول برآمده نماز می‌خواندند در مسجد، مردم آمده به پیامبر صلی الله علیه و سلم اقتدا کردند، پیامبر صلی الله علیه و سلم این کار نکردند. لیکن در غیر رمضان آیا میتوانیم جماعت شده خوانیم تحیات نماز تهجد یا ویتر را؟ اتفاقا نه. مثلا اتفاق میکنیم که بیایید اکمل جان همین شب نماز تهجد را 11 رکعت همراه جماعت شده میخوانیم، گوییم نه. لیکن شما آمده دیدید که من نماز خواندم، آمده اقتدا کردید، اجازت است. برای اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم نماز تهجد میخوانند که عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما کودک نابالغ بود، آمد در طرف دستی چپشان ایستاد، به خانه خالش میمونه به شب گذرانی آمد. به خانه خالم آمدم تا اینکه بینم که پیامبر صلی الله علیه و سلم شب را چگونه میگذراند. من به بری بالشخواه رفتم و پیامبر صلی الله علیه و سلم و خاله‌ام میمونه به درازه بالش خواب کردن. خانه های پیامبر صلی الله علیه و سلم در کوچه میکشیدید، پیامبر صلی الله علیه و سلم رو در داخل خانه میدیدید، یعنی خوابگاه الهیده، مهمان خانه الهیده این خیلی نبود. آمدم در بری بالش من خواب کردم، نابالغ بود، برای آنکه در حجة الوداع به بلاغت رسید.
پیش از وفات پیامبر صلی الله علیه و سلم سال دهم قد نه هست و من به نزدیکی ها احتلام شده بودم، نه به بلاغت رسیده بودم. اون وقت به بلاغت نرسیده بود، در بری بالش خواب کردم میگفت و پیامبر صلی الله علیه و سلم و همسرشون در درازی بالشت خواب کردن. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم به نماز تهجد وقتی که خستن آمده از طرف چپی پیامبر صلی الله علیه و سلم ایستاد که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم از گوشش گرفتند و به طرف راستشون گذاشتن. یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم انکار نکردن نماز جماعت را در غیر رمضان، اقرار کردن، فقط اتفاقا نبود. یعنی بدون اتفاق دیدید که یک انسان تهجد میخونه شما میتونه به اومده اقتدا کنید، اما در رمضان اتفاقا اجازت هست. خیلی خوب. و از عبدالعلیم آمده رسیده است در نماز ویتر دعای قنوت خواندن شرط است؟ چه سوال دادند؟ در نماز ویتر دعای قنوت خواندن سنت است، مستحب است. خوب است که انسان دعا کند. یک روز نیم روز ترک کردنش ممکن است تا اینکه نفهمند که مقصد این فرض مانند فرض نفهمند. بنابراین در حرمین هم هر سال یک شب یا دو شب در ویتر دعای قنوت نمیخواندن و همین گونه رکوع میکردن که این دلالت به جایز بودنی ترک دعای قنوت میکند. لیکن اکثر اوقات انسان باید دعا کند، چون که علل خصوص اگر ویتر شما آخری شب باشد وقتی قبول دعا هست. الله تعالی میگه که کی میپرسد من میدهم، کی استغفار میپرسد من گناهش را مغفرت میکنم. وقتی قبول دعا هست بنابراین خوب است که در ویتر دعا کنیم. چون ما هم خودمون شاهد گشتیم در مسجد هایی که در اروپا هست هر روز دعای قنوت رو نمیخونند، هر روز دعا نمیخونند، بلکه بعضی روز میخونند. و خب اینجا یک نفر سوال دادن در رمضان یک گناهی وزنین کردم، باید چند روز روزه گیرم؟ گناهی وزنین چی گناه هست؟ آخه ما گناهی وزنین چند خیل میشد. اگر مقصودشان یعنی علاقه جنسی باشد یک روز روزه قضا داشته میدهند، 2 ماه پی در هم روزه میدارند، 2 ماه برای علاقه جنسی. اما برای خوردن طعام و نوشیدن طعام مذهب حنفی رحمت الله علیهم اونام 2 ماه میگن، ولی جمهور علما میگن که اگر خورده باشد یا نوشیده باشد یک روز قضایی داشته میدهد، با وجود اینکه گناه کبیره صادر کرده است و توبه بر او واجب است، لیکن یک روز داشته میدهد. لیکن اگر علاقه جنسی کرده باشد با همسری حلال و پاکش 2 ماه پی در هم روزه داشته میدهد. اگر زنا کرده باشد نعوذ بالله وای بر حالش، یعنی که با همسری حلال و پاک اگر علاقه کرده باشد 2 ماه پی در هم غیر یک روز قضایی بر رمضان 2 ماه پی در هم کفاره. ما برای چی 2 ماه میگوییم 60 روز نمیگوییم؟ برای اینکه ممکن است که 2 ماه 29 روزه شود یا یک 29 یک 30 شود 59 میشه. خب یک سوال دیگر، $35,000 پول دارم. خب چند پول زکات دهم؟ نه روزه دارم نه نماز. من نفهمیدم، به فکرم نه روزه دار هستند و نه نماز خوان هستند. 35,000 پول داشتند، چند پول زکات دهم قبول می شود؟ $35,000 تقسیم 40 میکنیم $875. از 35 یعنی $1,000 هم نه. برای چی نماز نمیخوانید آخر؟ حالا فردا روز عید که شد کسانی که روزه داشتند، کسانی که نماز خواندند یک خوشبختی را میچشند، حس میکنند که الله تعالی ما را هدایت کرد. بنابراین الله تعالی هم گفت که در پایان روزه ولتکبروا الله علی ما هداکم، شما الله تعالی را بزرگ شمارید برای آنکه شما را هدایت کرده است. روزه داشته توانستید، نماز خوانده توانستید، وقتی که رهسپار به سوی عید می روید شکرگویان روید برای آنکه الله تعالی شما را هدایت کرد، الله تعالی برای شما آسان کرد. بنابراین کسانی که روزه نداشتند، نماز نخواندند، از الله تعالی ترسند، این روز کی تمام می شود عمر انسان بنده نمی داند. من در پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث ها گفتند که در آخر
دنیا جوانهای امتی من بسیارتر وفات میکند. ببینه در زمان ما وفات کردن آسانتر است نسبت به زمانهای قدیم. در زمانهای قدیم غالبا مردم بیمار شده بعد وفات میکردن. در زمان ما در یک لحظه یک صدمه میشد، یک مصیبت میشد و انسانی که بود نبود میشد. بنابراین همیشه این نماز رو ستون اسلام است. برای چی نماز نمیخونید؟ برای چی ما اللهی که شما را صاحب زکات کرده است روزه نمیدارید؟ زکات را هم دهید. آن سالهایی که ندادید آنها قضاگیش را هم دهید. توبه کنید، نمازها را بخوانید، روزه های قضایی خود را دارید، از الله تعالی ترسید. الله تعالی دنیا آخرتتان را آباد میکنه. توبه کنید. امین. و به این مانند یک سوال پیدا شده است. میگویند که فطر روزه در تاجیکستان به یک قیمتی معین است و در روسیه یک قیمتی معین است. ما هرچند یکی پیشتر جواب بودیم چند روز پیش، به هر حال یک بار دیگر یادداشت شود. میپرسند که ما با قیمتی که در روسیه کار میکنیم با اون قیمت فطر روزه روا میکنیم یا اینکه با قیمتی که در تاجیکستان معین شده است با اون قیمت؟ 100 روبل چند دلار میشه؟ روسیه 100 روبل اعلام کردن. در اروپا تقریبا در جای ما 8 یورو است. 7.5 8 یورو است. حساب میانه را 5 دلاری حساب کنید اگر شرایط داشته باشه. کم بغل ما بارها گفتیم که انسان خودش کم بغل است، مال و ملک درست ندارد، غذای درست ندارد. این آدم ها بگذار پول گندم یا جو را حساب کنند. 3 کیلوگرم گندم یا 3 کیلوگرم جو را حساب کنند. اونی که پولدار است پول 3 کیلوگرم مایز را حساب کند. شما میتوانید به این نرخی که مفتیات روسیه یا مفتیات دیگر کشور اعلان کرده است عمل کنید. میتوانید خودتان قیمت ترین مایز هم با چند 10 نمود 20 نمود مایز است، اگر خواهید بهترین مایز را حساب کنید. کم بغل میشوند از دادن البته مایز بهترین را خریدن. البته وقتی که ببینید صدقه را وقتی که میدهید به اختیار از زبان شخصی صدقه گیرنده دعا میبراید به اختیار. حالا گفتن که از الله تعالی بپرس با آن زبانی که الله تعالی را گناه نکردی. چه خیلی من با اون زبانی که الله تعالی را گناه نکردم دعا کنم، یعنی با زبان دیگر کس. وقتی که به دیگر کس خیر میکنه و شما رو دعا میکنه، شما با آن زبان الله تعالی را گناه نکردید. حرکت کنید خواهید که دعاتون اجابت شد با دعا با زبانی که گناه نکردید الله تعالی را. با آن زبان شما غیبت نکردید، با آن زبان دروغ نگفتید، حقارت و دشنام نکردید. با همون زبان ها الله تعالی را پرسید برای فایده خود. یعنی در همین جا در حق تمام مسلمان ها علل خصوص در حق برادران تاجیک که زکات خود را برآوردید، صدقه فطر خود را برآوردید، الله سبحانه و تعالی از شما راضی باشد، گناه های شما را عفو و مغفرت گرداند، پدر و مادر شما را رحم کند. و علمای ما از جناب رسول الله تا امروز همه آنهایی که برای ما زکات چیست، طهارت چیست، جنت و دوزخ چیست برای ما تعلیم دادن، همه آنها را رحمت و مغفرت، قبرهایشان را پر نور و منور گرداند. الله تعالی به مال شما برکت دهد. برادران عزیز که دیگر برادران و خواهران خود را در این روزها دستگیری کردید، آنها علمی قرض میکشیدند، درد گرسنگی میچشیدند، دعای آنها را گرفتید. الله سبحانه و تعالی مراد و مقاصد نیکی شما را حاصل گرداند، از بلای آفت، از مرده های نابهنگام، از خاتمه بد در پناه اسمتش نگه دارد. قبرهای شما را باغ از باغهای جنت بگرداند. چه مراد و مقاصد خیری که دارید، دعاهای شما را الله تعالی اجابتی درگاهش بگرداند. و صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. در همین جا تماشابینان گرامی ما قسمت امروزه برنامه رو به پایان میرسانیم و یک بار دیگر تشکر میگویم به داملا سهرابادلیان که امروز توانستید وقت خودتان رو جدا کنید و در برنامه ما اشتراک کنید و به سوالهای بسیاری مردم آنهایی که مثلا ما رو تماشا میکنند جواب بدید. الله پاداشی نیکتان دهد. تماشابینان عزیز، این لحظه ما با شما خیلی خوش میکنیم و ان شاء الله باز یک روزی دیگر تا عید فرصت که شد برنامه آماده میکنیم و روز عید ما تصمیم گرفتیم که از جریان عید سعید فطر برنامه آماده کنیم و
تازه انشالله کوشش میکنیم که مستقیم آن برنامه رو نیز به پیشکش شما کنیم و طرز گذراندن عید و چگونگی عید را از روی سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم برای شما نمایش دهیم و این لحظه ها با شما خیر و خوش میکنیم تا با خوری های دیگر. الله تعالی هر یک شما را و اهل نزدیکان شما را حفظ نماید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به نام الله بخشاینده مهربان. قد افلح المؤمنون، در حقیقت نجات یافتند مؤمنان. الذين هم في صلاتهم خاشعون، آنان که در نمازشان ترس و امید میکنند. والذين هم عن اللغو معرضون، و آنان که از بیهوده روی میگردانند. والذين هم للزكاة فاعلون، و آنان که زکات را میدهند. والذين هم لفروجهم حافظون، و آنان که شرمگاه خود را نگاه می‌دارند. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، غیر همسران یا کنیزان خود که در نزدیکی با آنان مورد ملامت قرار نمیگیرند. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، و کسانی که غیر از این دو بیجویند از حد خود تجاوز کرده اند. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، و آنان که امانتها و پیمانهای خود را رعایت میکنند. والذين هم على صلواتهم يحافظون، و آنان که بر نمازهای خود دوام دهنده اند. أولئك هم الوارثون، اینها میراثبران هستند. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون، که فردوس را که همیشه در آن جاویدانند به میراث میبرند. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، البته ما انسان را از گل خالص آفریدیم. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، سپس او را نطفه در جایگاه استوار قرار دادیم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. آنگاه از آن نطفه لخت خون آفریدیم و از آن لخت خون پاره گوشت و از آن پاره گوشت استخوان‌ها آفریدیم و استخوان‌ها را با گوشت پوشانیدیم. باری دیگر او را آفرینش دیگر دادیم. سزاوار تعظیم است الله
آن بهترین آفرینندگان. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. و بعد از این همه شما خواهید مرد. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. باز در روز قیامت زنده می گردید. ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلین. و بر بالای سرتان 7 آسمان بیافریدیم، حال آن که از این آفرینش غافل نبودیم. و انزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. و از آسمان به مقدار احتیاج آب فرستادیم و آن را در زمین جای دادیم و ما بر نابود کردنش توانا هستیم. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. با آن آب برایتان بستان‌های از خرما و انگور پیدا کردیم، شما را در آن بارها میوه‌های بسیار است که از آنها میخورید. و شجرة تخرج من طور سیناء تنبت بالدهن و صبغ للآکلین. و درخت است که در طور سینا می روید، روغن می دهد و آن روغن برای خورندگان نانخوریش است. و این لکم فی الانعام لعبره نسقیکم مما فی بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. شما را در چارپایان عبرت است، از شیری که در شکمشان هست به شما می پوشانیم و از آنها فایده های بسیار می برید و از آنها می خورید. وعليها وعلى الفلك تحملون. و بر آنها و بر کشتی ها سوار می شوید. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قسم که نوح را بر قومش فرستادم، گفت ای قوم من، الله یکتا را بپرستید، شما را الله غیر آن نیست، آیا نمی ترسید؟ فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. بزرگان قومش که کافر بودند گفتند این مرد انسان است مانند شما، میخواهد از شما بالاتر شود. اگر الله میخواست فرشتگانی را میفرستاد، ما هرگز چنین چیزی در روزگار نیاگانمان نشنیده‌ایم.
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين. او مردی دیوانه بیش نیست. یک چند مدت بر او صبر کنید تا مرگش فرا رسد. قال رب انصرنی بما كذبون. گفت ای پروردگار من، اکنون که مرا دروغ میبرارند یاریم کن. فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. با او وحی کردیم که کشتی را در حضور ما و با الهام ما بساز و چون فرمان ما در رسید و آب از تنور بیرون زد، از هر جنس دوتا و نیز کسان خود را با آن ببر، غیر آن کس که پیش از این درباره او سخن رفته است و درباره ستمکاران با من سخن مگوی که آنها همه غرق شدگانند. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. چون خود و همراهانت به کشتی نشستید، بگو شکر الله را که ما را از مردم ظالم نجات بخشید. وقل رب انزلنی منزلا مبارکا وانت خیر المنزلین. و بگو ای پروردگار من، مرا فرود آور در جایگاه مبارک که تو بهترین فرارندگانی. این فی ذلک لآیات و این کنا لمبتلین. در این داستان عبرت ها و پند هاست و ما تنها آزمایندگان بودیم. ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین. و بعد از آنها مردم دیگر بیافریدیم. فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره افلا تتقون. و از خودشان به میانشان پیامبر فرستادیم که خدای یکتا را بپرستید، شما را خدای جز او نیست، آیا نمی ترسید؟ وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. گروه از بزرگان قومش که کافر بودند و دیدار آخرت را دروغ می شماریدند و در این دنیاشان عیش و نعمت داده بودیم گفتند
این مرد انسان است مانند شما، از آنچه می خورد می خورد و از آنچه می آشامد می آشامد. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. و اگر به انسان مانند خود اطاعت کنید زیان کرده اید. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. آیا به شما وعده می دهد که چون مردید و خاک و استخوان شدید شما را از گور بیرون می آورند؟ هیهات هیهات لما توعدون. این وعده که به شما داده شده دور است، دور. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. جز همین زندگانی دنیاوی ما هیچ نیست. به دنیا می آییم و می میریم و دیگر بار زنده نمی شویم. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. این مرد است که به خدای یکتا دروغ می بافد و ما به او ایمان نمی آوریم. قال رب انصرني بما كذبون. گفت ای پروردگار من اکنون که مرا دروغگو می برارند یاریم کن. قال عما قلیل لیصبحن نادمین. گفت به همین زودی از کرده پشیمان می شوند. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. پس به حق صدای سخت آنان را فرو گرفت، مانند گیاه خشکشان کردیم. ای نصیب مردم ستمکاره، دوری از رحمت الله باد. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین. و بعد از آنها مردم دیگر بیافریدیم. ما تسبق من امة اجلها وما یستأخرون. هیچ ملت از اجل خود نه پیش می افتد و نه دیرتر می کند. ثم ارسلنا رسلنا تترا كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون. سپس پای در پای پیامبران خود را فرستادیم. هر بار که پیامبر بر ملت آمد دروغ برآوردند و ما نیز آنها را از پس یکدیگر به هلاکت رسانیدیم و آنان را داستانها کردیم. ای نصیب مردمی که ایمان نمی آورند، دوری از رحمت الله باد. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. آنگاه موسی و برادرش هارون را با آیات خود و دلیل‌های روشن فرستادیم. إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. نزد فرعون و بزرگان قومش پس گردن کشی کردند که مردم برتری جای بودند.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. و گفتند آیا به دو انسان که مانند ما هستند و قومشان بندگان ما بودند ایمان بیاوریم؟ فكذبوهما فكانوا من المهلكين. آنها را دروغ برآوردند و خود را به هلاکت افکندند. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. البته ما به موسی کتاب دادیم باشد که هدایت یابند. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. و پسر مریم و مادرش را معجزه ساختیم و آن دو را بر بلند جایی که قرارگاه و آب روان داشت جای دادیم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. ای پیامبران از چیزهای پاکیزه و خوش بخورید و کارهای شایسته کنید که من به کارهایی که میکنید آگاهم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. البته این دین شما دین است یگانه و من پروردگار شمایم، از من بترسید. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. پس دین خود را فرقه فرقه کردند و هر فرقه به روشی که انتخاب کرده بود دلخوش بود. فذرهم في غمرتهم حتى حين. آنان را تا چند در گمراهیشان بگذار. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين. آیا میپندارند که آن مال و فرزند که به آنها دادیم نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. برای آن است که میکوشیم خیر به آنها برسانیم، نه آنان در نمیابند. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. آنهایی که از خوف پروردگارشان لرزانند. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. و آنهایی که به آیات پروردگارشان ایمان می آورند. والذين هم بربهم لا يشركون. و آنهایی که به پروردگارشان شرک نمی آورند. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. و آنهایی که همه آنچه را باید ادا کنند ادا می کنند و باز هم دلهایشان ترسان است که باید نزد پروردگارشان باز گردند. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. اینها هستند که به کارهای نیک می شتابند و در آن بر یکدیگر
پیشی می جویند. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بر هیچ کس بجز مقدار توانش تکلیف نمی کنیم و نزد ما کتاب است که به حق سخن می گوید و بر آنها ستم نمی رود. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. نه، دلهایشان از این سخن در پرده غفلت است و آنها را کارهای است جز این کارها که می کنند. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. تا آنگاه که ثروتمندانشان را به عذاب گرفتار کنیم و ناله سر دهند. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. امروز ناله سر می دهید که شما را از عذاب ما کس نجات ندهد. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. آیات من برایتان خوانده می شد و شما نمی پذیرفتید و پس می رفتید. مستكبرين به سامرا تهجرون. بر آن تکبر می کردید و هنگام شب در افسان سرایی ناسزا می گفتید. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. آیا در این سخن نمی اندیشیدند یا برای آنها چیز نازل شده که برای نیاگانشان نازل نشده بود؟ ام لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. یا آن که پیامبرانشان را نشناختند که انکارش میکنند؟ ام یقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون. یا میگویند که دیوانه است؟ نه، پیامبرشان به دین حق بر آنها فرستاده شد ولی بیشترشان از حق بدبینی دارند. ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون. اگر حق از پی هوس‌هایشان می رفت، آسمان ها و زمین و هر کی در آنهاست هلاک می شد، ولی ما پندشان فرستادیم و آنها از پندشان روی گردان شدند. ام تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. یا تو از آنها مزد می طلبی؟ مزد پروردگارت بهتر است که او بهترین روزی دهندگان است. و انك لتدعوهم الى صراط مستقیم. البته تو به راه راستشان دعوت میکنی. و ان الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
و کسانی که به آخرت ایمان ندارند از راه راست کج روند. ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. اگر بر آنها رحمت می آوریم و آزار را که به آن گرفتارند از آنها دور می ساختیم، باز هم همچنان با سرسختی در تجاوز خود سرگشته می ماندند. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. با عذاب گرفتارشان کردیم، نه سر خم کردند و نه التجا. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. تا آنگاه که دریا از عذاب سخت برایشان کشادیم، چنان که از همه جا ناامید گشتند. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. و اوست آن الله که برایتان گوش و چشم و دل بیافرید، چی اندک شکر میگذارید. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. اوست آن الله که شما را در روی زمین خلق کرد و همه نزد او جمع آورده می شود. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار افلا تعقلون. و اوست آن الله که زنده می کند و می میراند و آمد و شد شب و روز از اوست، چرا عقل نمی کنید؟ بل قالوا مثل ما قال الاولون. نه، آنها نیز همان سخنان گفتند که پیشینیان می گفتند. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. گفتند آیا اگر ما بمیریم و خاک و استخوان شویم باز هم زنده می شویم؟ لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. با ما و پدرانمان نیز پیش از این چنین وعده های داده شده بود، اینها چیزی جز افسانه های پیشینیان نیست. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. بگو اگر می دانید این زمین و هر کی در آن است از آن کیست؟ سيقولون لله قل افلا تذكرون. خواهند گفت از آن خدا. بگو آیا پند نمی گیرید؟ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. بگو کیست پروردگاری 7 آسمان و پروردگاری عرش بزرگ؟ سيقولون لله قل افلا تتقون. خواهند گفت خدا. بگو آیا نمی ترسید؟ قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. بگو اگر می دانید پادشاهی همه چیزها به دست کیست
کیست آن که به همه کس پناه می دهد و کسی را از او پناه نیست؟ سيقولون لله قل فأنا تسحرون. خواهند گفت خدا. بگو پس چرا فریب می خورید؟ بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. نه، ما بر آنها سخن راست فرستادیم و آنها دروغ می گویند. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. الله هیچ فرزندی ندارد و هیچ خدای با او نیست. اگر چنین می بود هر خدای با آفریدگان خود به یک سو می کشید و بر یک دیگر بالاتر شوی را می جستند. خدا از این گونه که او را وصف می کنند پاک است. عالم الغیب والشهادة فتعالى عما یشرکون. دانای پنهان و آشکارا از هر چی شریک او می سازند بالاتر است. قل رب إما ترینی ما یوعدون. بگو ای پروردگار من، کاش چیزی را که به آنان وعده داده شده بود به من نشان می دادی. رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین. پس ای پروردگار من، مرا در زمره ستمکاران قرار مده. و اینا علی ان نریک ما نعدهم لقادرون. و ما اگر بخواهیم که آنچه را به آنان وعده دادیم تو را نشان دهیم می توانیم. ادفع بالتي هي احسن السيئة نحن اعلم بما يصفون. سخنی بد آنها را بر هر چی نیکوتر می آید جواب ده. ما به سخن آنها آگاه تر هستیم. وقل رب اعوذ بك من همزات الشیاطین. بگو ای پروردگاری من، از وسوسه های شیطان به تو پناه می آورم. و اعوذ بك رب ان یحضرون. و به تو پناه می آورم ای پروردگاری من اگر نزد من حاضر آیند. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. چون یکی اشان را مرگ فرا رسد گویند ای پروردگاری من مرا بازگردان، یعنی به حیات. لعلی اعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. شاید کارهای شایسته را که ترک کرده بودم بجای آورم. هرگز این سخن است که او میگوید و پشت سرشان تا روز قیامت مانع است که بازگشت نتوانند. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. چون در صور دمیده شود
هیچ خویشاوند میانشان نماند و هیچ از حال یکدیگر نپرسند. فمن ثقلت موازینه فأولئک هم المفلحون. آنان که ترازویشان سنگین باشد خود نجات یافتگانند. ومن خفت موازینه فأولئک الذین خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. و آنان که ترازویشان سبک باشد به خود زیان رسانندگانند و در جهنم جاوید مانندگانند. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. آتش چهره هایشان را می سوزاند و در دوزخ ترش رویانند. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. آیا آیت‌های من برایتان خوانده نمی‌شد و آنها را دروغ می‌حسابیدید؟ قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. گویند ای پروردگار ما، شوربختیمان بر ما غلبه کرد و ما مردم گمراه بودیم. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. ای پروردگار ما را از این آتش بیرون آور، اگر دیگر بار چنین کردیم از ظالمان باشیم. قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. گوید در آتش گم شوید و با من سخن نگوید. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. آره، گروهی از بندگان من می گفتند ای پروردگار ما ایمان آوردیم، ما را ببخشای و بر ما رحمت آور که تو بهترین رحم آورندگانی. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون. و شما مسخرشان می کردید تا یاد مرا از خاطرتان را بودند و شما همچنان به آنها می خندیدید. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. امروز آنها را به خاطر صبری که می کردند مزد می دهم، آنها به مراد خود رسیدند. قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين. گویند به شمار سالها چی مدت در زمین زیستید؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين. گویند یک روز یا قیامت از آن یک روز از آنها که می شمردند بپرس. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
گوید اگر آگاهی داشتید می‌دانستید که جز اندک نزیسته اید. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. آیا پین دارید که شما را بیهوده آفریده ایم و شما به نزد ما بازگردانیده نمی شوید؟ فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. پس پاک است الله یکتا، آن فرمان روای راستین، هیچ خدای جز آن نیست، پروردگاری عرش بزرگوار است. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. آن کس که به جای الله یکتا خدای دیگری را می‌خواند و به حقانیتش هیچ برهان ندارد، این است که حسابش نزد پروردگارش خواهد بود و کافران نجات نمی‌یابند. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. و بگو ای پروردگار من ببخشا و رحمت کن و تو بهترین رحمت کنندگان هستی. پایان سوره مومنون. روزه داشتن آداب مخصوص را طلب می کند. در حال روزه داری به تماشای لهو و معاب یعنی بازی و مشغولیت های بیفایده بیهوده گردی نرود. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم فرمودند نگاه تیره از تیرهای زهراگین ابلیس است. کسی از ترس خداوند چشمش را از نگاه های ناجا محفوظ دارد، خداوند در بدر آن به آن نور از ایمان عطا خواهد کرد که لذت و حلاوت این را در دلش احساس خواهد کرد. دوم، حفظ کردن زبان از دروغ و سخنچینی، لغو و بیهودگویی، غیبت و بدگویی، تهمت، دشنام، جاسوسی و خیانت نگاه دارد. سیوم، حفظ گوش از شنیدن لفظ بی‌معنی و صحبت‌های نالایق، زیرا غیبت کننده و غیبت شنونده، دروغگوی و دروغ شنو در گناه برابرند. چهارم، حفظ همه اعضای بدن از گرفتاری به گناه، مثلا نگهداری دست از دزدی و لطوکوب شخص بیگناه، نگهداری پای از رفت مجلس و محفل های ناروا، حفاظت شکم از خوردن چیزهای شبهناک. کسی که روزه میگیرد و با مال حرام افطار میکند به شخص مانند است که میخواهد خود را از بیماری تبابت نماید، اما همراهی داروها زهر نیز استفاده کرده خود را به هلاکت میرساند. پنجم، هنگام افطار از پرخوری خودداری نمودن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند آدمیزاد هیچ ظرفی را پر نمی سازد که بدتر از شکمش باشد. برای آدمی چند لقمه ای که
با واسطه آن قوت میانش را راست کرده تواند کافی می باشد. اگر شخص بیشتر از این را خوردن خواهد، باید معده‌اش را 3 تقسیم نماید. 1 حصه برای خوراک و حصه دومی برای نوشاکی و حصه سومی را خالی بگذارد تا نفس گیریش خوب باشد. امام غزالی میگوید اگر آدمی هنگام افطار آنقدر بخورد که آنچه را نصف روزی نخورده بود، مقصود روزه را که سرکوب کردن ابلیس و شهوت است چگونه میتواند حاصل نماید؟ در واقع شخص پرخور با چنین روزه‌داری غیر از تغییر دادن وقت خوراک چیز دیگری را انجام نداده است. 6 روزه‌دار در پایان روزه امیدوار باشد که روزه‌اش به مقام قبول رسیده است و نیز بیمناک و ترسان باشد که مبادا روزه‌اش قبول نشده باشد چه کار خواهد کرد. پس از خداوند بی‌نیاز با التجا و زاری بخواهد تا روزه او را قبول فرماید. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام الله بخشاینده و مهربان. سوره الملک. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. پربرکت و بزرگوار است، یعنی خیر الله بسیار و انعامش بزرگ است. آن که به دست است ملک و پادشاهی دنیا و آخرت، از آن است و امر و قضایش در هر دو جهان گذراست و او بر همه چیز تواناست. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. آن مرگ که و زندگی را آفرید تا شما را ای مردم بیازماید که کدام از شما نیکوکارتر، خالصتر و درستتر است و اوست پیروزمند توانا که او را چیز ناتوان نخواهد کرد. بخشنده است برای کسی که توبه کرده است. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. آن که 7 آسمان را طبقه طبقه یعنی بالای هم آفرید، در آفرینش الله مهربان هیچ خلل و کمبودی نمی بینی. باز نگر آیا هیچ نقصان و شکافی در آن می بینی؟ ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. سپس باری دیگر چشم بگردان، چشم تو در حالی که خسته و ناتوان است به سوی تو باز می گردد. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. و هر آینه آسمان دنیا را به چراغ‌های عظیم درخشنده زینت دادیم و آنها را برای راندن شیطانها سوزاننده قرار دادیم، زیرا شیطانها می‌خواهند که از اخبار آسمان گوش دهند و دزدند و برای آنها در آخرت عذاب و آتش سوزان آماده ساختیم که به آن چشانیده می‌شوند. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
و برای کسانی که به پروردگارشان کافر شدند عذاب جهنم است و برایشان چی بد جایگاه است. اذا القوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. هنگامی که در آن دوزخ انداخته شوند از آن آواز بی نهایت سختی بد وحشتناک می شنوند در حالی که دوزخ بر آن جوش می زند. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. از شدت خشم نزدیک است که دوزخ بر کافران پاره پاره شود. هرگاه که گروهی از آدمان در آن دوزخ انداخته می شوند فرشتگان نگهبان آن دوزخ از آنها می پرسند آیا بیم دهنده به سراغ شما نیامد که از این عذاب شما را بیم نماید؟ قالوا بلا قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. گویند آره بیم دهنده از نزد الله به سوی ما آمد و ما را بیم داد پس ما آن را دروغ شماریدیم و گفتیم هرگز الله چیزی بر کسی از آدمی نازل نکرده است. شما ای رسولان جز در گمراهی بزرگ نیستید. وقالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعیر. و کافران گویند اگر ما در دنیا به شنوایی قبول می شنیدیم آیا تعقل یعنی فکر می کردیم مثل حق طلبان امروز در زمره دوزخیان نبودیم. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعیر.